سلام عزیزان محترم، انشالله که جور باشین، سلامت باشین، در هر جایی که هستین. شما رو باز در یک ولاگ دیگه خوش آمدید میگم و ما مزدواشم جور سلامت هستی. این ولاگ هم دیگه ما پیشنه هفته ریکارد کرده بودم لیکن تایم نتونستم که ادیت کرده شیر کنم از خاطری که دزی تیما ما خود ما دیگه از طرف اسکولم دیگه زیاد مصروف هستم چرا که بعد ما استادی خورم تایم بدم بس امی استادیز هم دیگه یک مخصوص تایم پیریود داره باید من امزو تایم پیریود ما کورسیس خور ختم کنم دیگه از خاطرم دیگه مصروفیت خانم است بس می مدانیال دیگه اسکول موری مایی بس خانم که بورم دیگه کار خانه است دیگه از خاطر مصروفیت ما کافی زیاد است. ما یک تشکری خاص از تمام دوستامونم که تا حالی مرا سپورت کردین حمایت کردین انشالله که تا آخر مرا میتر حمایت کنین و کسایی که تا بعد چنل مر سبسکرایب نکردین پلیز چنل مر سبسکرایب کنین ویدیوز مر توخ کنین لایک کنین اور کتیکام شیر کنین. مورم دیگه فاینلی یک سوفا میلاو شد که برابری سالون است نه زیاد کلان نه زیاد ریزه دیگه خوب برابر است. ایرم دیگه حسین امروز رفت کردی دوست خورد تشکر از نام دیگه که اونا زحمت کشیدک بس خوبی زی صوفایی است که بسته بندی کده است صرف می پایش فیکس کردنی است دیگه اوشرم حسین داره و خودش میخواه فیکس کنه دیگه خوب شد صوفام رسید بخیر البته کم تایم گرفتک مو چند دنر سیل کردی لیکن برابری سالون نبودک بس خاطر کم انتظار کردی گفتی که یه مناسب چیز بگیری که برابری سالون باشه دیگه اور دیگه اینجا مونان خونوشانی جایشم خالی دوستا مام یک چول ترکاری تیار کردم از خاطر که حسین زیاد خوش داره دیگه من فی الحال نان خورنوشان کنی تانیه ایربایی رو اینجا تا بازی کنی خون اینجا بازی کن تو بودی تیوی رم دیگه چینج کردی از خاطر که کونه تیوی دیگه جرم کردی بس و قیمت دی جور کدویز برابر یک تیوی نو بودک بس گفتی بهترین رای حالا می است که یک ودنا تیوی نو بگیری فی الحالم دیگه یک تیوی نو گرفته اور دیگه اینی هم است نیو سیت اپی خانه دانیل پاپا کجاست؟ پاپا کجاست؟ پنگوین خوبی که؟ پنگوین تو کجاست؟ نه پنگوین تو نه پنگوین دانیل چیزه؟ او چیزه؟ پنگوین دانیل نه؟ دادا دادا دانیل بگی هی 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 دو دانیل پاپا کجاست؟ کجا بودی؟ قارش دی سرشی؟ چرا قارش دی؟ چرا قارش دی؟ تو بگی چیزه؟ Happy Mother's Day Daniel بگی بگی جان آفرین tak Daniel اینجا باشه
یم بودک یک ریزه سلبریشن از روز مادرز دی. البته در روز شما سلبریت ندانستی چون که حسین پورا روز سرکار بودک دیگه از او خاطرم، لیکن صبح شما تر خاص پلانینگ نداشتی. البته مور حسین دیگه سرپرایز کرد میتر به خبر کی که گورده بود دیگه. یک جهان تشکر از هزبند من دیگه که اونای روز فراموش نکرد اور این روز را برای از دانیال یادگار جور کرد و دعا دیگه امیست برای همه مادر پدرها که خداوند اونا را جان جوری و سلامتی بیده اور اونا را در حفظ و امان نگاه کنه. دانیال کیک مخری؟ بخور کیک بخور. چیزه دانیال امو؟ چیزه؟ چیزه تو بگی؟ یم بوده که امروز نه ولاگ است. ما امید که خوشم باید और अगर तबाल चैनल में सब्सक्राइब ना करें प्लीज़ चैनल में सब्सक्राइब करें, वीडियोस में तोख करें और कद्दिगाम शेयर करें. हम दिखा फ़िलहाल व्लॉग अमीन जी ख़त्म नूम तमामी शुम ख्याल खुबेलिन दिखा खुदा हाफिज़.